و به بنی اسرائیل در کتابشان خاطر نشان کردیم که در زمین 2 بار فساد خواهید کرد و سرکشی بزرگی خواهید نمود و 2 بار مجازات خواهید شد. چون موعد نخستین فرا رسد، بر شما بندگان پیکارجوی خود را می گماریم که تا داخل خانه های شما را جستجو کنند و این وعده است عملی شدنی. سپس شما را بر ایشان غلبه دادیم و شما را به دارایی و فرزندان مدد کردیم و برای شما نفوس بیشتر دادیم. اگر نیکویی کنید به خود نیکویی می کنید و اگر بدی کنید باز هم به خود بدی می کنید. پس چون باری دیگر موعد مؤاخذه شما فرا رسد، گمان کنیم که در نخستین بار کردیم تا بر چهره های شما آثار غم و اندوه ظاهر شود و باز دشمنان شما داخل مسجد اقصی می شوند. گمان گونه که بار اول